چراغ قوه خاموش شد. تاریکی مطلق همه جا رو بلعید. در دل تاریکی ایستاده بود، چاق، زشت و ترسناک. در آینه اتاق با خطی لرزون نوشته شده بود: چرا برگشتی؟ شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. هر جای شهر یه جای نفرین شده داره، یه جایی که همه ازش حرف میزنن ولی هیچ کس جرأت نمیکنه شب سمتش بره. برای یزد اونجا دخمه زرتشتیانه. از وقتی یادم میاد از بچگی همیشه اینجا رو میشناختم، ولی بچه بودیم. بزرگتران میگفتن نزدیک دخمه نریم چون روح مرده های قدیم هنوز اونجا میپلکن. میگفتن شب که بشه صداهایی از اونجا میاد، انگار که کسی هنوز اونجا باشه و زنده باشه، انگار که یه چیزی توی تاریکی در حال زندگی کردن داخل اونجا باشه. خب من سامانم و 27 سالمه و برعکس بقیه از این حرفا نمیترسم. نه که بگم خیلی شجاعم، ولی همیشه دنبال یه ماجراجویی عجیب و غریب بودم. حالا چی شد که امشب تصمیم گرفتم برم دخمه؟ همه چیز از یه مهمونی ساده شروع شد. خونه آرمان جمع بودیم، یه گروه 4 نفره که همیشه دور هم میگشتیم. صحبت از چیزای ترسناک شد و آرمان گفت: میدونی چند شب پیش یه پیرمرد توی بازار وکیل بهم گفت اگه شب بری دخمه یه چیزی باهات حرف میزنه. من خندیدم و گفتم: چی؟ یه پیرمرد؟ این دیگه چیه؟ آرمان شونشو بالا انداخت و گفت: خودت میدونی سامان، تو همیشه از این چیزا خوشت میاد، برو امتحان کن. دوست دیگمون علی با یه قلوب خوردن از نوشیدنیش گفت: راست میگه سامان، تو که همیشه میگی روح وجود نداره، برو ببینم جربوزه‌شو داری یا نه. و این شد که امشب درست قبل از نیمه شب خودمو تو جاده خاکی دیدم که میرفتم سمت دخمه زرتشتیان. باد سرد میوزید. 2 گوشی دستم بود، یکی برای فیلم گرفتن و یکی برای چراغ قوه. عرق کرده بود دستم. جاده ساکت بود، حتی یه سگم اونجا نبود، حتی یه گربه. تنها چیزی که میشنیدم صدای خودم بود، صدای راه رفتنم. وقتی رسیدم پای دخمه یه لحظه دلم لرزید. یه دیوار قدیمی و سنگی دور دخمه بود، دروازه‌ای که سالها پیش زنگ زده بود، نیمه باز مونده بود. توی تاریکی سایه های برج دخمه مثل یه غول سیاه قد کشیده بودن. با خودم گفتم: سامان نترس، چیزی نیست، فقط یه مشت سنگ قدیمیه. با نور چراغ قوه گوشیم اطرافو نگاه کردم. یه تابلوی قدیمی اونجا بود که روش نوشته شده بود: ورود بعد از غروب آفتاب ممنوع. پوزخند زدم. حتما برای ترسوندن مردمه. اولین قدمامو که گذاشتم توی محوطه دخمه یه صدا از سمت چپم بلند شد. چراغ قوه رو چرخوندم ولی چیزی نبود. پیش رفتم. سنگای زیر پام صدا میدادن. حس میکردم که یکی داره توی تاریکی نگام میکنه. چراغ قوه رو چرخوندم سمت دیوارای داخلی و همون موقع بود که دیدمش. یه سایه خیلی کوتاه، مثل یه بچه که پشت یه سنگ قایم شده باشه. یه قدم جلو رفتم. چراغ قوه رو ثابت نگه داشتم. هیچ چیزی نبود. سایه ناپدید شده بود. از استرس و ترس یه قطره عرق از کنار صورتم چکید. یه صدای زمزمه توی باد میپیچید، خیلی آروم، انگار ضعیف که نمیتونستم بفهمم چی میگه. پشت سرمو نگاه کردم. هیچی نبود، فقط باد بود که زوزه میکشید. اما این باد معمولی نبود، انگار توش یه چیزی قاطی بود. یه صدا مثل نفس کشیدن. به خودم گفتم: سامان خیالاتی شدی، خودتو نترسون. رفتم جلوتر. به پله های سنگی بعد دخمه که رسیدم نگاه کردم بهشون. قدیما جسد مرده ها رو میذاشتن اینجا. میگفتن که پرنده های شکاری بیان جسدشونو ببرن، چون اعتقاد داشتن که خاک نباید آلوده بشه. پامو گذاشتم روی اولین پله. چراغ قوه رو بالا گرفتم و توی تاریکی به بالای دخمه نگاه کردم. این دفعه انگار یه نفر داشت میگفت که برگرد. چراغ قوه، صدایی توی باد. خیالاتی شده بودم. توی تاریکی اطرافم رو نگاه کردم. هیچی نبود، ولی حس بدی داشتم، چیزی که نمیذاش آروم باشم. بالای دخمه هنوز توی تاریکی فرو رفته بود. چند قدم دیگه جلوتر رفتم.
پامو روی پله دوم گذاشتم. سنگا نمدار بودن، انگار که تازه بارون زده باشه، اما آسمون صاف بود. به خودم گفتم نترس، فقط توهمه. انقدر داستانای ترسناک شنیدی که مغزت داره بازی در میاره. ولی اون صدا هنوز توی گوشم بود، خیلی واضح. برگرد. رفتم بالاتر. حالا جلوی ورودی دخمه ایستاده بودم. یه سوراخ گرد و تاریک، انگار که زمین دهن باز کرده باشه. نور چراغ قوامو انداختم داخل. دیوارای دخمه پر از خراشای عجیب و خطهای قدیمی بود، نوشته‌هایی که از زرتشتیای قدیم مونده بود. تو دلم گفتم اینا فقط کتیبه است، چیز خاصی نیست. ولی وقتی دقیق تر نگاه کردم یه چیز عجیب دیدم. یه دست، نه واقعی، یه سر دست که انگار با چیزی روی دیوار کشیده شده بود. رد انگشتاش واضح بود، مثل رد زغال یا یه چیز دیگه. به خودم گفتم از کی اینجا بوده؟ چرا شبیه یه دست واقعی بود؟ نور چراغ قوه یه لحظه لرزید و باتریش داشت ضعیف میشد. نه، تازه عوضش کرده بودم. یه قدم رفتم عقب. بوی عجیبی توی هوا بود، یه ترکیب از خاک کهنه و سنگ‌های نمدار و یه چیز دیگه که نمیشناختمش. یه چیزی مثل بوی گوگرد یا چیز دیگه. چراغ قوه رو روی زمین انداختم. کف دخمه پر از خورده سنگ بود، ولی یه چیز دیگه هم بود. رد پایی که انگار تازه بودن. گلوم خوش شد. پس کسی قبل از من اینجا بوده یا هنوز هم اینجاست؟ حس کردم که یه چیزی از توی تاریکی داره روی سنگا کشیده میشه. چراغ قوه رو چرخوندم سمت صدا. هیچ چیزی نبود، فقط دیوارای سنگی. نور چراغ قوه رو بالا بردم. روی یکی از دیوارا یه سایه بود، اما من تنها نبودم. سایه چی بود؟ خشکم زد. چراغ قوه رو به سمت پایین آوردم. سایه تکون نخورد. نفس میکشیدم و عقب میرفتم. نباید میترسیدم، نباید میذاشتم وحشتمو بفهمه. ولی اون صدا دوباره اومد. چرا اومدی؟ دیگه نمیتونستم اونجا بمونم. قلبم توی دهنم اومده بود. برگشتم که فرار کنم، ولی یه چیزی جلوی راهم سبز شد. یه سایه، یه آدم. نه، یه آدم، یه چیزی که فقط شکل آدم بود. چهره نداشت، ولی انگار داشت نگاهم میکرد. من یه قدم برگشتم عقب. یهو همه چیز خاموش شد. نفس هام تند شد. دکمه چراغ قوه‌ای روی گوشی رو زدم، چند بار روشن نشد. دستم رو بردم تا گوشی دیگم رو امتحان کنم، ولی همون لحظه یه اتفاق بد افتاد. وقتی امتحان کردم روشن شد. دیدم روبروم یه چیزی واسطاده. دوباره همون موجود بود. بلند بود، خیلی بلند. دستاش دراز و کشیده، انگار که استخونش و پوستش کش اومده باشه. نمیتونستم چهرهشو ببینم، ولی میدونستم که دوباره داره نگاهم میکنه. واقعا جرأتشو نداشتم تکون بخورم. اون موجود یه قدم اومد جلو. صدای پاهای لختش روی سنگا کشیده میشد و صداش میومد و گوش خراش بود. یه صدای خرچ خرچ از توی تاریکی بلند شد، انگار داشت دهنشو باز میکرد. چشام پر از اشک شد، نه از گریه، نه از فشار، از ترس بود که داشت منو له میکرد. زانوام شل شد و زانو زدم. اون یهو یه چاک وسط صورتش ایجاد شد و یه صدا اومد ازش بیرون. چرا اومدی؟ این صدا خیلی ترسناک بود. گوشام سود کشید. نمیدونم چی شد، فقط میدونم که بدنم شروع کرد به لرزیدن. بدون این که فکر کنم چرخیدم و شروع کردم به دویدن. پاهام محکم به سنگام میخورد. هوای سرد به صورتم سیلی میزد. پشت سرم رو نگاه نکردم. واقعا جرأتشو نداشتم. دستمو روی دیوارا کشیدم. دستم پر از گرد و خاک شد، ولی مهم نبود. فقط باید فرار میکردم. وقتی به ورودی دخمه رسیدم یه لحظه پام پیچ خورد. تعادلم به هم خورد، ولی خودم رو کنترل کردم. به جلو پرت شدم و روی زمین افتادم. وقتی که افتادم یه چیز تیز، سنگ، نمیدونم چی بود، رفت توی کف دستم. پشت سرم رو نگاه کردم. هیچی نبود. خون شدیدی داشت از دستم میریخت، ولی نمیدونستم چی کار کنم. فقط به فکر فرار بودم. یکم دقت کردم، دیدم یه چیزی روی دیوار دخمه اضافه شده بود. یه رد دست، تازه، سیاه، انگار که همین الان کشیده شده بود و درست زیرش یه نوشته که کاملا قابل قبول نبود. برگرد.
انگار یکی داشت تو این دخمه با هم بازی میکرد. نمیدونستم چی کار کنم. واقعا تعجب کرده بودم. روی زمین نشسته بودم. زانوام توی خاک فرو رفته بود. کف دستام میلرزید و خون میومد ازش. اون رد دست تازم هنوز روی دیوار دخمه بود و نگاهش میکردم. به خودم گفتم کار کی میتونه باشه؟ خب جرأت نکردم نزدیکتر برم. چیزی توی دلم میگفت دیگه تمومه، باید بری. ولی هنوز یه حسی داشتم که انگار چیزی ناتمومه، یه چیزی که نباید ولش کنم. چشمم به داخل دخمه افتاد. یه تابوت سنگی اونجا بود، قدیمی، ترک خورده، انگار که قرنها اونجا مونده باشه. ولی یه چیز عجیب جلوم بود. در تابوت کمی باز بود، انگار که تازه باز شده باشه. یه قدم عقب رفتم. یه صدای خفه از داخل تابوت اومدی که در رو باز کنی؟ اون لحظه نمیدونم چطوری بهت بگم. خون توی رگهام یخ زد. نور چراغ قوه گوشیمو دوباره امتحان کردم. هنوز کار نمی‌کرد. نمیدونستم چیکار کنم. سرمو چرخوندم سمت ورودی. فقط چند قدم بود که میتونستم فرار کنم. من نمیخواستم اون موجود رو دوباره ببینم، ولی دیدم. چشام روی اون قفل شد. یه موجود بود، شبیه یه آدم، ولی نه آدم کامل. بلند، لاغر، استخونی، مثل همونی که اول دیدم. انگار چند تا بودن یا یکی بود که داشت با هم بازی میکرد. سرش یه جوری بود که انگار از توی تابوت بیرون اومده باشه. گردنش زاویه عجیبی داشت، ولی بدتر از همه چشماش بود. 2 سوراخ سیاه، عمیق، خالی. داشت نگاهم میکرد. نمیدونم چطور، ولی میدونستم که اون سال هاست که اینجا بوده. چشاش مثل یه گودال جهنمه، عمیق. دهنش آروم باز شد و گفت تو که درو باز کردی، حالا وقتشه که تا ابد اینجا بمونی. من باید فرار میکردم. همین الان زور زدم و پامو تکون بدم. ذهنم فریاد میکشید بدو. همینجوری خون از دستم میریخت. اون موجودم سرشو کج کرد، انگار که متوجه ترسم شده باشه. یه لحظه دهنش شروع کرد به باز شدن، بیشتر از حد طبیعی. دیگه شکی نکردم. برگشتم و دویدم. نمیدونستم دارم کجا میرم، فقط میدونستم که باید از اونجا دور بشم. واقعا ترسیدم. واقعا نمیدونم چجوری بهت بگم. یه ترس عمیقی توی وجودم بود. همین جوری که میدویدم انگار که داشت اونم از دخمه بیرون میومد. قلبم میخواست از سینم بزنه بیرون. به دروازه قدیمی دخمه رسیدم. وقتی که پامو از مرز دخمه بیرون گذاشتم، اون صدا، اون موجود، همه ناپدید شدن. نفس زنان برگشتم. هیچ چیزی اونجا نبود، فقط دخمه قدیمی، تاریک، سکوت. ولی این بار یه جمله جدید روی دروازه دیدم که اضافه شده، با خطی که انگار با ناخن کشیده شده باشه. نوشته بود برگرد یا خودم میام. یا این چیزا واقعی بود یا یه اتاق فرار بود که داشتن با هم بازی میکردن. هیچ وقت نفهمیدم اون شب چطوری به خونه برگشتم. تو اون هوا انقدر دویدم که وقتی رسیدم خونه دستام هنوز میلرزید و خون دستم هنوز بند نیومده بود. کلیدو دوباره انداختم زمین تا بالاخره درو باز کردم و خودمو پرت کردم توی اتاق. در اتاقو قفل کردم. یک دستمال برداشتم و دور دستم پیچیدم و با یه دست دیگم فیلمی که ضبط کرده بودم و باز کردم. فیلم تا لحظه ورود به دخمه ضبط شده بود. بعدش سیاهی مطلق، ولی صدا ضبط شده بود. اون فرق داشت. پخش کردم. اولش فقط صدای قدم هام بود، صدای نفس هام. بعدش هم صدای اون موجود، یه صدای ضعیف، انگار یه نفر داشت خیلی آروم حرف میزد. تعجب کردم که چرا واقعا این صداها رو خودم نشنیدم. از ترس گوشی از دستم افتاد. این واقعی نبود، این خیال نبود. سرم آروم بلند کردم و به آینه قدیمی گوشه اتاقم نگاه کردم. تو انعکاس آینه خودم رو دیدم، فقط خودم توی تاریکی. اون لحظه انگار یکی آب یخ ریخت روی سرم. قلبم داشت توی سینم میکوبید. حس میکردم که نفس توی گلوم تیر میکشه. باید از اینجا میرفتم، باید از یزد میرفتم. یه دفعه بلند شدم و لباسامو برداشتم و با دست لرزون گوشیمو چک کردم. ساعت 10 شب بود. تصمیم گرفتم برم تهران پیش عموم منصور. اون تنها کسی بود که میتونستم بهش اعتماد کنم. عموم همیشه یه جور آدم خاصی بود. یه بار فیلسوف، یه پا خلافکار، یه پا هم دعانویس. از اونایی که همیشه داستانای عجیب و غریب میدونن.
شاید اون میتونست بفهمه که این چی بوده که به من چسبیده. سریع کوله بستم بدون اینکه به مامان و بابام چیزی بگم، چون اگه میگفتم میخواستن 1000 تا سوال بپرسن که حوصله‌شونو نداشتم. رفتم ترمینال، یه بلیت گرفتم برای اولین اتوبوس به تهران. صندلی کنار پنجره که بتونم توی تاریکی بیرون رو نگاه کنم و مغزم رو آروم نگه دارم. وقتی نشستم رو صندلی یه نفس عمیقی کشیدم و سرم رو به پنجره تکیه دادم. یزد تا تهران با اتوبوس حدود 7 ساعت راهه، ولی اون شب اون مسیر انگار یه قرن طول کشید. تمام مدت ذهنم درگیر بود. داشتم فکر میکردم اون چی بوده که توی دخمه دیدم، اون سایه، اون صدا، اون جمله ها. نکنه واقعا یه چیزی از دخمه باهام اومده بیرون. تو اون تاریکی حس میکردم انگار چیزی بیرون اتوبوس تو جاده کنار ما حرکت میکنه، ولی جرأت نداشتم پرده رو کنار بزنم و ببینم اون چیه. صبح زود رسیدم تهران. هوا هنوز کاملا روشن نشده بود و من رفتم خونه عموم. در زدم. چند دقیقه بعد عموم با همون چشای خستش در رو باز کرد. با تعجب نگام کرد و گفت سامان، این وقت صبح اینجا چی کار میکنی؟ نگاهش کردم. نمیدونستم چی بگم، فقط گفتم باید باهات حرف بزنم. عموم سرشو خاروند و در رو بیشتر باز کرد و گفت بیا تو عمو جان. وقتی نشستم توی اتاقش همه چیزو براش گفتم، از اون مهمونی، از اون دخمه، از سایه، از صدا، از نوشته ها. عموم ساکت نشست و گوش داد بدون اینکه یک کلمه بگه. وقتی تموم شد یه نخ سیگار روشن کرد و دودشو فرستاد تو هوا و گفت تو درو باز کردی؟ اخم کردم و گفتم کدوم در؟ نگام کرد و یه نگاه سنگین به من انداخت، عمیق، انگار که داشت از ته وجودش میخوند. بعد خیلی آروم گفت در یه چیزی که نباید باز میشد عموم. بهش گفتم یعنی چی؟ عموم یه پک عمیق از سیگارش گرفت و گفت دخمه سامان فقط یه جای قدیمی نیست، بعضی جاها قفلن، چون چیزی اونجا زندانی شده. حالا تو رفتی و قدم گذاشتی اونجا. و مکث کرد و گفت درو باز کردی. گفتم پس حالا چی کار کنم؟ عموم سیگارشو خاموش کرد و گفت باید بریم پیش یه نفر. ابروامو بالا انداختم و گفتم کی؟ لبخند کجی زد و گفت یکی که از این چیزا سر در میاره. اون روز عموم منو برد پیش یکی از دوستاش، یه دعانویس پیر که توی کوچه تنگ از جنوب تهران زندگی میکرد. وقتی منو دید انگار از قبل میدونست چرا اومدم. نگام کرد و گفت تو اونو بیدار کردی؟ دیگه واقعا داشتم میترسیدم. پرسیدم کیو؟ گفت اونی که نباید بیدار میشد پسر. دعانویس یه برگه کاهی برداشت و روش یه چیزی نوشت. بعد سریع آتیشش زد و دودشو فوت کرد توی صورتم. بعدم دستشو گذاشت روی پیشونی من و چشامو بست. یه لحظه یه تصویری توی ذهنم اومد، یه دخمه، یه تابوت باز، یه دست سیاه که از سوش بیرون اومده بود. دعانویس گفت که چشامو باز کنم. وقتی که چشامو باز کردم بهم گفت پسر تو نباید اونجا میرفتی، ولی حالا که رفتی منم این دعا رو برات نوشتم و آتیشش دادم تا اون موجود دست از سرت برداره. یه دعای دیگه هم بهت میدم، همیشه گردنت باشه و دیگه سمت اون منطقه نرو. اگه برگردی جون دست خودته. برگشتتم با خدا. بعد از 5 دقیقه از اون دعانویس خداحافظی کردیم و سوار ماشین عموم شدیم و منو برد ترمینال. بهم گفت که اگه میخوای برسونمت خونتون، ولی گفتم نه خودم با ترمینال میرم عمو جان. یه بلیط گرفتم و منتظر موندم که تو اتوبوس بیاد. سوار اتوبوس شدم و برگشتم به یزد. تو اتوبوس که نشستم زنگ زدم به دوستم و گفتم که دیگه من جرأت نمی کنم اونجا برم. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. دخمه کهنه، سایه‌ای تار، شیطان خالی، بیروح و بیمار. گفتم که رفتم ولی اشتباه، دخمه هنوز هست در خواب و در راه. خدا یار و نگهدارتون.